ذکر آن اسلحه‌ای است که برای مسلمان انسان را از هر مصیبت و پریشانی انسان را نجات می‌دهد. الله رب العالمین می‌فرماید که بندگان شما من را در آسانی، در وقتی که شما خوش هستین، هر قسم نعمتهای الله رب العالمین در بالای شما فراوان است، در آن وقت شما من را یاد بکنید. اذکرکم فی العسر. الله رب العالمین می‌فرماید که من شما را در سختی یاد میکنم. الله رب العالمین می‌فرماید فلولا انه كان من المسبحین للبث فی بطنه الی یوم یبعثون. الله رب العالمین می‌فرماید که اگر یونس علیه السلام از جمله تسبیحات کنندگان ما، از جمله نیک و صالحین ما و از جمله بندگان مخلص ما اگر نمی بود، اگر از جمله ذکر کنندگان ما نمی بود، للبث فی بطنه الی یوم یبعثون، تا روز قیامت در شکم ماهی میماند. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سامعین گرامی، بینندگان محترم، ذکر یکی از نعمتهای الله رب العالمین است که برای انسان مانند یک سپری است که انسان را از هر قسم مصیبت، تکلیف، آزمایش و از هر قسم آزمایش های دنیاوی انسان را نجات می‌دهد. حتی ای که ذکر آن اسلحه‌ای است که برای مسلمان انسان را از هر مصیبت و پریشانی انسان را نجات می‌دهد. علما در رابطه با ذکر و در رابطه با توجیهات مختصر در پیرامون این آیه توجیهات بسیاری را بیان نمودند. فذکرونی، شما یاد بکنید مرا، فی الیسر، در آسانی، اذکرکم فی العسر. الله رب العالمین می‌فرماید که بندگان شما من را در آسانی، در وقتی که شما خوش هستین، هر قسم نعمتهای الله رب العالمین در بالای شما فراوان است، در آن وقت شما من را یاد بکنید. اذکرکم فی العسر. الله رب العالمین می‌فرماید که من شما را در سختی یاد میکنم. وقتی که بالای شما سختی بیاید، مشکلات بیاید، من در آن صورت شما را یاد میکنم. فاذکرونی فی الرخاء. شما من را در خوشحالیتان یاد کنید. اذکرکم فی الضراء. یک توجیهاتی بهتری علما بیان میکنه که من در حالتی که مصیبت و ظلم و ستم، تکالیف و آزمایشی که بالای شما میآید، در آن وقت من شما را یاد میکنم. شما یک نظر بر واقعه یونس علیه السلام، بر او حالت، بر او مصیبت و تکلیفی که برای یونس علیه السلام واقع شده بود یک بار شما مشاهده کنید که یونس علیه السلام هنگامی که در شکم ماهی به فرو رفت، در شکم ماهی یک زمانه طویل ماند، اما چیز آن را از آن تاریکی و از آن ظلمت و از آن مصیبت گرانبها چیز آن را بیرون آورد؟ الله رب العالمین فرماید فلولا انه كان من المسبحین للبث فی بطنه الی یوم یبعثون. الله رب العالمین می‌فرماید که اگر یونس علیه السلام از جمله تسبیحات کنندگان ما، از جمله نیک و صالحین ما و از جمله بندگان مخلص ما اگر نمی بود، اگر از جمله ذکر کنندگان ما نمی بود، للبث فی بطنه الی یوم یبعثون، تا روز قیامت در شکم ماهی میماند. لیکن یونس علیه السلام
بنده ذکر کننده الله رب العالمین بود، بنده نیک صالح الله رب العالمین بود. پس چی چیز آن را از شکم ماهی، از آن ظلمت و تاریکی بیرون کرد؟ لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. دعا نمود از الله تعالی، بنده مخلص الله بود، آن را از اون ظلمت، از آن تاریکی نجات داد. پس عزیزان ما، ذکر یگان آن سپری است که انسان را از شر شیطان، از مصائبی که بالای انسان واقع می شود، آن را نجات می دهد. وقتی که در حالتی که بالایت نعمتهای الله رب العالمین فرامان است، در آن وقت ذکر الله را کن، الله را فراموش نکن. پس ببین الله رب العالمین در هنگامی که مصیبت بالایت واقع می شود، الله تا را یاد میکنه. لیکن اگر ای بنده مومن از یاد الله غافل هستی، وقتی که بالای نعمتهای الله فرو می آید، در آن وقت یاد الله است و فراموش است. نه الله را یاد میکنی، نه ذکر الله را میکنی، نه عبادت، نه باقی عبادت را انجام میدی. پس الله رب العالمین فراموش میکند. نسى الله فنسیهم. ذکر بر دو توجیه است، بر دو قسم است. بعضی علما میگه ذکر باذکار المسنونه، یعنی اذکار با اذکارهای شرعی که از قرآن و سنت ثابت است که انسانان اذکارها را سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر، اینها را ذکر گفته می شود. یک قسم این است اذکار شرعیه و اذکارهای مسنون شرعی انجام می دهیم، و یک ذکر بالقرآن است. قرآن را می خوانیم، در قرآن تدبر می کنیم، بر قرآن عمل می کنیم، تفکر می کنیم بر آیاتهای کونیه، بر آیاتهای شرعیه. این هم یک ذکر است که قرآن برای ما و شما چی پیغام دارد، چی می گوید. قرآن هم یک ذکر عظیمی الله رب العالمین است که انسان همیشه در یاد الله می باشد. دوم، ذکر شرعی باز بر دو نوع تقسیم می شود. یک ذکر مطلق و یک ذکر مقید. ذکر مقید آن است که از طرف شریعت وقت، تعداد، مدت، روز را تعیین شریعت میکند، الله رسول میکند که این دعا را در اینجا میخوانی، این ذکر را در اینجا میکنیم. ما و شما نمیتونیم که از طرف خودمان، از حلقوم خودمان، از طرف خودمان ذکر ایجاد کنیم، وقت تعیین کنیم، روز تعیین کنیم. هیچ وقت ما و تو لایق نیستیم و یه حق نداریم. یه حق قرآن و حدیث، الله رسول و شریعت است میگه. قسمی که انسان داخل مسجد داخل می شود، دعا میکنه بسم الله و الصلاة و السلام علی رسول الله الى آخره، اللهم افتح لی باب رحمتک. و همچنان هنگامی که داخل بیت الخلا می شود انسان، بسم الله اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اینها مقید است که شریعت گفته است در اینجا این دعا را میخوانی. وقتی که داخل مسجد شدی دعای تشنم را میخوانی، چون که مقید به تشنم است دعا. و همچنان یک ذکر مطلق است، نه شریعت برای آن وقت تعیین کرده، نه تعداد، نه روز، نه هیچ وقت. پس هر چقدر میتونی به خاطر مداومت علی العمل دعا کو، ذکر اذکار کو، تسبیحات کن. شریعت برای تو وقت متعین نکرده، مطلق است. یک شخص میگه ما قبل از خواب شدن 1000 مرتبه سبحان الله میگو، ولیکن این را سنت نمیگوید که سنت نبوی است، بلکه به خاطر مداومت علی العمل، همیشگی بر عمل ذکر میکنه. درست است، جایز است. پس عزیزان گرامی، هیچ وقت از پیش خود شریعت تعیین نکن، از پیش خود در دین ایجاد نکن، از پیش خود وقت در عبادت تعیین نکن، چون که وقت را تعیین شریعت میکنه. ما و توی حق نداریم. اگر عالم هستی، اگر عوام هستی، اگر طالب العلم هستی، هر شخصی هستی که مطابق پابند به احکام شریعت می باشیم، نه به خاطر خواهشات، نه به خاطر پیروی فلان فلان. عزیزان گرامی، موضوع ما ذکر است، ذکر الله رب العالمین، که او ذکر مانند سپر است که انسان را از دشمن نجات می دهد. وقتی که در جهاد می رویم سپر می گیریم مجاهد، به خاطر که
نجات دهد خود را و این ذکر سپر است در هنگام مصیبت و تکالیف انسان را نجات میدهد.